بچه ها اومدیم با یه ویدیو جدید. قراره یک سازه چینی درست کنیم براتون که جلوتر میبینید چیه. بریم ببینیم. امیر با تجهیزات یه تنابم بود، با تنابرم از اونجا بیاد آورد. اینم ابزار کارمونه، خلیج و بیل. خب بریم یه اندازه گیری و اینا بزنیم. این سازه‌ای که قرار درست کنیم چیه؟ نمیگم آخر ویدیو. حتی رو تامنیل همه دیدن. حتی رو تایتل. خب اینیم که یه دایره بکشیم. باقیشو شما از این دوربین میبینید. بریم ببینیم. خب ما الان در این مرحله قرار داریم. خب همونطور که میبینید این دور رو داریم خالی میکنیم. وسط جای آتیشه، اینجا جای نشستنه و این پشت سیمونه که تکیه میدیم بهش. یه روبه که داریم میکنیم بریم برای ادامهش دیگه ببینیم چیکار کنیم. دستام هم سیاه شده بخواهیم که ته این چوب سوخته. یه نیم ساعتی شد فکر کنم. جدیده، این جدیده است. خیلی از اون چیزی که دارید میبینید سخت تره کندنش. خب بچه اسم این سازه‌ای که داریم درست میکنیم آتشدانه، آتش کده است، نمیدونم هیچ توی این مایا firepit بهش میگن خارجی ها. گودال آتش یورو دریا چه آفتابی داره میزنه. به خب شارژ دوربین تمام شد. این هم از چیزی که درست کردیم.
تقریبا عمق وسطش اوکیه، فقط یه ورودی با برش درست کنیم و پشتیاش آماده کنیم. بریم که این دوربین تایم لپس رو بکنیم. خب اینم از پله هم، پله های ورودی. قابلش کنگله بذار خب استا بگی، حل بگی استا. استا حل بگی استا. اولی که موفقیت آمیز نبود، بریم برای دومی ببینیم تو چیکار میکنی. این دستش هم آزور دست استا بریزم استا. دسته چی؟ دستش هم خرابش میکنم آزور. کفش روغن زدی؟ نه بکیم پودر هم زدم پخ کنم. بسم رب شهدا. بریم چی کار میکنه این بازی کن. تو بودگری آخر کار یادم اینه که واژگون بشه، ببینیم دومی خوب انجام میشه یا نه. به آرامی سطل رو زمین میذاره و میره که در بیاره سطلو. در میاد و قشنگ هم در میاد. آفرین به تو اشکانه. به به میبینید اول پایینش رو روغن کاری روغن کاری میکنه کفش رو، لایه به لایه آبشن. اجازه است؟ کار با دقت انجام میشه. فکر کنم چیز نذاشتی، آرماتور نذاشتی؟ آره آرماتور داشته باشه قشنگ تمیزه. ساعت بعدی درست کردی؟ چیو؟ آره سطح آماده است، یکم مهندسی ساز نیست ولی خب تراز هست یا نه؟ تا حدودی. استاد در نوبه دوم خودش و نوبه سوم کلی چیکار میکنه؟ بازم سطل آبی زیبا رو داریم با دسته با دوبنده آبی میره که زیر حریف رو میگیره و فن سالتو بارانداز رو انجام میده. دوستا خیلی دقت بالایی در برگردوندن داره، میره که بلند کنه کارو. نفسگیره این دقایق، نفسگیره و کار عالی در میاد. کار عالی. شما استحکام رو نگاه کن، کار بسیار عالی در میاد. اوستا در کودکی خیلی شم بازی کرده. بله و شما رخ کار رو نگاه کن همونطور که میبینید.
میشم اینجا لم بدم. آخش قد به خالی کن مرد دوستا همش کار میگیره از ما. سازه میکنن. بشینیمو آتیش روشن میکنیم، لذت میبریم از خب بچه ها، اینم از firepit یا گودال آتش کردیم ما که کنار دریا باشین درست کردیم. نظرتون حتما در مورد این ویدیو بدید، چه امتیازی میدید به این سازه ما و لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره تا ویدیوهای بیشتر براتون درست کنیم. یه ما این ریسه ها هم زدیم دورش که خوشگل‌تر شه. بعد این جای آتیشمون هم که توی این میزه فرو کردیم. اینجا هم قشنگ میتونید وسایل بذارید، پوشیدنی، غذا اینا بذارید راحت استفاده کنید. و جا هم که میبینید همونطور برای 10 نفر فکر کنم قشنگ جا داره، میتونید راحت بشینه اینجا. و همین دیگه، بازم میگم ما رو حمایت کنید، یادتون نره حتما ویدیوهای دیگه‌مون رو ببینید، ویدیوهای کمپامون رو، سری ولاگ کمپاما رو و شورتامون رو همه رو ببینید، لایک کنید، بتپ کنید. مرسی که تا اینجا با ما همراه بودین. تا ویدیو دیگه، خدا نگهدار. خداحافظ.